طرفدارای طعم ترش و ملس باشید دست به کار شید که دستور اسکمو شمالی براتون آوردم. با اکوکوک همراه باشید. 1 کیلو گوجه سبز رو داخل یه قابلمه بریزید. 1 پیمانه آب اضافه کنید. درش رو ببندید تا بپزه. یه قاشق چایخوری نمک، 1 قاشق چایخوری گلپر، 1 تکه نبات، نصف پیمانه زرشک خشک اضافه و مخلوط کنید. پانزده دقیقه بذارید روی حرارت ملایم بمونه. بعد کنار بذارید تا خنک شه. داخل لیوانای 1 بار مصرف 1 تکه لواشک با طعم دلخواه بذارید. از مواد بریزید. یه چوب بستنی بذارید. و یه شب تا صبح بمونه داخل فریزر. بفرمایید اسکموی ما آماده است. از لیوان خارج کنید و تا فصلشه از طعم خوشمزه و ملسش نهایت لذت رو ببرید. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.